سلام خدمت همه همراهان ریز الکترون، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوایم مفهوم جریان دهی یک مبدل باک رو بررسی کنیم، ببینیم که این قضیه که میگن مبدل های باک، مبدل های دیسی به دیسی باک یا همون استپ دان جریان رو تقویت میکنن یعنی چی، و این قضیه که متوسط جریان بار خروجی از جریان ورودی بیشتره یعنی چی. اولا یک پست ما در همین رابطه داریم، در رابطه با معرفی مبدل های باک یا همون مبدل های استپ دان. اگه ندیدین اون رو حتما ببینین و برگردین ادامه این ویدیو رو ببینین که بیشتر و بهتر این قضیه براتون جا بیفته. خب بردی که اینجا داریم یک ماژول رله است که البته حالا به اون قسمتش کار نداریم و فقط میخوایم که قسمت تغذیه‌اش رو بررسی بکنیم. خب اول ورودی رو بهش میدیم، یه ورودی 24 ولت توی خروجی بهش وصل میکنیم. حالا خروجیش هم من از توی خود مدار گرفتم، خروجی 5 ولتش رو که توی در واقع در دسترس باش. خب ورودی اول اندازه‌گیری میکنیم، ولتاژش رو 23.8. حالا خروجی پنج ولت. اما برای بار خروجی ما دو تا مقاومت 10 اوم رو سری کردیم با هم، 10 اوم آجوری که مقاومت 20 اوم رو برای ما ایجاد کرده. خب یه حساب کتاب ساده میتونیم بفهمیم که اگه این مقاومت، این بار رو توی خروجی 5 ولت قرار بدیم، 5 تقسیم بر 20 1/4 آمپر یعنی 25 صدم آمپر، همون 250 میلی آمپر جریان از خروجی کشیده میشه. خب ما الان میخوایم بار مقاومتیمون رو توی خروجی متصل کنیم، منتها این کار رو میخوایم با استفاده از یک آمپرمتر انجام بدیم و آمپرمتر هم با بار خروجی سری میکنیم تا بتونیم جریان در واقع کشیده شده از خروجی رو محاسبه کنیم. مولتیمتر روی آمپرمتر قرار داره و خروجیمون رو ما سری میکنیم با آمپرمترمون. می‌بینیم که 248 هزار اوم یا همون حدود 250 میلی آمپر از خروجی 5 ولتمون کشیده میشه. اما همین جریان رو در نظر بگیرید 250 میلی آمپر. با توجه به مفهوم باک، مفهوم استپ دان، کانورترهای استپ دان، ما توی ورودی باید الان جریان کمتری کشیده بشه از منبع اصلیمون. چرا؟ چون توی اون سیکلای سویچینگ، سیکلایی که سویچ اصلی مبدل باک داره سویچ میکنه، تو اون سیکلی که سویچ بازه از منبع اصلی هیچ جریانی کشیده نمیشه و سلف مدارمون داره جریانی که تو سیکل اول توی خودش ذخیره کرده رو تحویل به بار میده. به همین دلیل ما میگیم که توی بار خروجی جریان متوسط بیشتر از جریان متوسط کشیده شده از منبع ولتاژ اصلی. الان این قضیه رو میگم چک کن. الان توی خروجی دیدیم که 250 میلی آمپر از منبعمون کشیده میشه. الان جریان کشیده شده از منبع اصلیمون رو هم میخوایم حساب کنیم. من این بار اصلی رو بهش متصل کنم دیگه به آمپرمتر، چون لازم نداریم توی خروجی. الان بریم ببینیم تو ورودی چه خبره. ورودی رو قطع میکنم، میخوام سری کنم باش، توی همینجا بس کنم. میبینین که 83 میلی آمپر کشیده میشه از ورودی و این جریان توی خروجی 250 میلی آمپره. یه دلیل دیگه که واسه این قضیه میتونه وجود داشته باشه و در واقع وجود داره، اصل بقای توانه. یعنی ما هر توانی که از ورودی میکشیم توی خروجی هم میتونیم تحویل بگیریم. حالا این جریانی که توی ورودی از 24 ولت داره کشیده میشه معادل توانیه که توی خروجی از 5 ولت داره کشیده میشه. اما به این قضیه هم دقت کنین که در واقع المان ها
ایدئال نیستن، راندمان مبدل باکمون ایدئال نیست و به همین دلیل این توانت عیناً مساوی، در واقع توان ورودی مساوی توان خروجی نخواهد بود و یه خورده تلفات اون حین انجام کار خواهیم داشت.